پیام مهم ناتو به روسیه. سازمان پیمان آتلانتیک شمالی بزرگترین مانور نیروی هوایی در تاریخ اتحاد نظامی غرب را در آلمان آغاز کرده که به عنوان نمایش وحدت میان اعضا و شرکای این بلوک انجام می شود. زیرا تنش‌ها با روسیه پس از حمله مسکو به اوکراین در فوریه 2022 تشدید شده است. حدود 10,000 شرکت کننده و 250 هواپیما از 25 کشور به یک حمله شبیه سازی شده به یکی از اعضای ناتو پاسخ خواهند داد. ایالات متحده به تنهایی 2,000 پرسنل گارد ملی هوایی ایالات متحده و حدود 100 هواپیما را اعزام کرده است. ژنرال اینگو گرهارتس، رئیس نیروی هوایی آلمان به تلویزیون ZDF گفت این رزمایش یک سیگنال است، سیگنالی برای روسیه، اما همچنین سیگنالی به مردم ما که در موقعیتی هستیم که خیلی سریع عکس‌العمل نشان دهیم، اینکه می‌توانیم در صورت حمله از اتحادمان دفاع کنیم. گرهارتس گفت که او این رزمایش را در سال 2018 پیشنهاد کرده است، به این دلیل که الحاق کریمه به روسیه بر نیاز به توانایی دفاع از ناتو تاکید دارد. به گزارش سایت دیفنس نیوز، حمله روسیه به اوکراین در فوریه 2022 باعث شد که ناتو برای احتمال حمله به قلمروی خود با جدیت آماده شود. در این تمرین سوئد نیز حاضر است. این کشور امیدوار است به این ائتلاف بپیوندد. همچنین ژاپن نیز در این تمرین شرکت دارد. ژنرال برجسته ارتش روسیه در حمله اوکراین به زاپروژیا کشته شد. بر اساس گزارش‌ها، سرگئی گوریاچف، فرمانده کل یکی از یگان‌های مشترک ارتش روسیه در جریان حمله موشکی کیف به منطقه تحت کنترل روسیه در شرق اوکراین، کشته شده است. گفته می‌شود گوریاچف 52 ساله بالاترین مقام نظامی روس است که در سال جاری در میدان نبرد کشته شده است. هرچند وزارت دفاع روسیه هنوز این خبر را تایید نکرده، اما یکی از رسانه‌های نزدیک به کرملین از مرگ گوریاچف خبر داده است. ولادیمیر روگوف، یکی از مقامات منصوب روسیه در جنوب منطقه زاپروژیا گفت ارتش یکی از درخشانترین و تاثیرگذارترین فرمانده خود را از دست داده است. ارتش اوکراین نیز مسئولیت مرگ گوریاچف را بر عهده گرفت و مدعی شد که او در نتیجه اقدامات موفق ارتش اوکراین کشته شد. ولادیمیر زلنسکی، رئیس جمهور اوکراین، به تازگی تایید کرده که ضد حملات کیف که غرب مدت هاست انتظارش را میکشید آغاز شده است. مقامات اوکراین درباره عملیات های مرتبط با ضد حملات سیاست سکوت اتخاذ کرده و از اوکراینی ها نیز خواستند تا هیچ اطلاعاتی منجر به لو رفتن عملیات را افشا نکنند. جنگنده های آمریکایی به خاطر روسیه در آسمان خاورمیانه به پرواز درآمدند. مرکز فرماندهی ارتش آمریکا در خاورمیانه سنتکام در بیانیه اعلام کرد جنگنده F-22 رپتور نیروی هوایی آمریکا به عنوان بخشی از نمایش حمایت و توانایی آمریکا در پی رفتارهای ناامن و غیرحرفه‌ای فزاینده هواپیماهای روسیه در منطقه در حوزه فرماندهی مرکزی آمریکا مستقر شدند. این جنگنده ها از پایگاه نیروی هوایی لنگلی در ویرجینیا حرکت و در خاورمیانه مستقر شدند. در این بیانیه آمده است که اسکادران 94 هوایی آمریکا در منطقه سنتکام با نیروهای ائتلاف در زمین و هوا ادغام خواهد شد. ژنرال اریک کوریلا، فرمانده فرماندهی ارتش آمریکا در خاورمیانه سنتکام گفت رفتار ناامن و غیرحرفه‌ای نیروهای روسیه امری نیست که ما از یک نیروی هوایی حرفه‌ای انتظار داریم. وی افزود نقض منظم اقدامات توافق شده برای رفع اختلافات در فضای هوایی توسط خلبان‌های روسیه خطر تشدید یا اشتباه محاسباتی را افزایش می‌دهد. در این بیانیه آمده است این استقرار سریع و ادغام در عملیات ائتلاف نشان دهنده تعهد مشترک که شرکا، متحدان و آمریکا برای صلح و ثبات بلند مدت در منطقه است. حمله هکری گسترده علیه هزاران دیپلمات روسیه. سرویس امنیت فدرال روسیه FSB اعلام کرد که هزاران گوشی موبایل آیفون متعلق به دیپلمات‌های این کشور مورد حمله هکری گسترده قرار گرفتند. FSB در بیانیه اعلام کرد که ظاهراً هکرها آیفون‌های دیپلمات‌هایی را که در سفارتخانه‌ها و کنسولگری‌های روسیه در کشورهای عضو ناتو، جمهوری‌های شوروی سابق و همچنین در چین، تل‌آویو و سوریه کار می‌کردند، هدف قرار دادند. در این بیانیه جزئیات بیشتری در مورد این حمله سایبری ارائه نشده است. فقط گفته شده است که یک برنامه ناشناخته بخش‌های آسیب‌پذیر سیستم عامل iOS را هدف قرار داده است.
اطلاعات به دست آمده توسط سرویس‌های ویژه روسیه حاکی از همکاری نزدیک شرکت آمریکایی اپل با جامعه امنیت ملی یعنی با آژانس امنیت ملی آمریکا است و تایید می‌کند که سیاست اعلام شده مبنی بر حفظ محرمانه بودن اطلاعات شخصی کاربران در دستگاه‌های اپل با واقعیت مطابقت ندارد. اپل این اتهام را رد کرد و در بیانیه‌ای به نقل از رویترز گفت که هیچ وقت با هیچ دولتی برای وارد کردن هکرها در محصول اپل کار نکرده است و هرگز نخواهد کرد. آژانس امنیت ملی آمریکا اما از اظهار نظر خودداری کرده است. در تابستان سال گذشته همزمان با جنگ اوکراین نیز گروه هکری روسیه RAHDIT اعلام کرد که در پی افشاگری‌های اخیر این گروه از اطلاعات محرمانه به دست آمده از ارتش اوکراین و همچنین نقش آمریکا در حملات کیف به خاک روسیه و همچنین حذف اطلاعات کارکنان سرویس امنیتی اوکراین، آژانس امنیت ملی آمریکا وبسایت این گروه را مورد حملات سایبری جهت جلوگیری از ارائه خدمات توسط سایت قرار داده است. یکی از هکرهای این گروه در گفتگو با ریا نوستی در این باره گفت: ما تهدیدی علیه خود دریافت نمی کنیم، زیرا آنها نمی دانند ما چه کسی هستیم. با این حال وبسایت ما در معرض حملات سایبری دائمی است. حملاتی انجام شد که متعلق به سرویس NSA آمریکا بود. ممنون که تا پایان با ما همراه بودید. جهت آگاهی از مهمترین رویدادهای ایران و جهان، کانال ما رو در زیر همین ویدیو سابسکرایب و زنگوله اونو فعال کنید. وقتتون خوش و خدا نگهدار.